بعد از فقدان این عزیز من دیدم همه تقریبا روزنامه‌ها، همه مطبوعات در فضای مجازی، اشخاص گوناگون از جریان‌های مختلف، دیدم همه از خدمات او و تلاش‌های شبانه روزی او حرف میزنن، از او تمجید میکنن، تعریف میکنن. دلم سوخت. دلها پر درد، پژمرده و زرد، از راه میرسه پیکره یه مرد. دلها پر درد، پژمرده و زرد، از راه میرسه پیکره یه مرد. دل غرق عزاست، خادم و رضاست، پشت سر اون جمع شهداست. تو روز ولادت امام رضا گریه کردم، گریه کردم، گریه کردم. دلهای ما شد غرق در عذاب، گریه کردم، گریه کردم، گریه کردم. خادم ایران جات خالی اینجا، سید محرومان، ای شهید جمهور، مرد هر میدان. خادم ایران دست علیارت، سید ابراهیم، حسین هوادارت، سید ابراهیم، حسین هوادارت، سید ابراهیم، سید ابراهیم، خدا نگهدارت، سید ابراهیم، خدا نگهدارت، سید ابراهیم، خدا نگهدارت. من تو جمع شما واقعا میخوام که برای همه دعا کنید، خصوصا برای بنده طلبه خدمتگزار خودتون. من زندگیم رو مرهون امام رضا علیه السلام میدونم. برای همه دعا کنید.